آیت 44 سوره مائده، بحث دوم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه وسلم و علی آله و صحبه اجمعین. در مقدمه بحث، در بحث دوم چند موضوع اساسی هست که این به شکل مقدمه باید قبل از اینکه آیات بعد از اینکه آیات ما تشریح کنیم و تفسیر کنیم، مقدمه بحث درباره از این هست که حکم به ما انزل الله در کتب سماوی که مثلا تورات و انجیل و قرآن هست به چی شکل می باشه. اول اقسام حکم الله را باید بفهمیم. وقتی می خواهیم در مورد حکم به ما انزل الله و مخالفت حکم به ما انزل الله بحث بکنیم، اول لازم است که این حکم بفهمیم که خود حکم الله سبحانه و تعالی سه قسم است. یکی حکم تکوینی هست، دوم حکم تشریعی است و سوم حکم جزایی است. اول حکم تکوینی هست. چی معنی حکم تکوینی؟ حکم تکوینی یعنی او احکام الله سبحانه و تعالی که بالای تمامی مخلوقاتش تطبیق میشه، در آسمان ها، در زمین، در کوه ها، در دریاها، در نباتات، در حیوانات، در جنها، در ملائکه، بالای پیغمبران. اینمی قسم مثلا در دنیا، در آخرت، حساب، کتاب، میزان، جنت، دوزخ، بالای از اینا چیزی که احکامی که تطبیق میشه، این احکام تکوینی الله سبحانه و تعالی هست که در این احکام نه کسی مداخله کرده میتونه و نه کسی در این احکام الله که در حکم تکوینی الله هست نه کسی در او شرکت کرده میتونه. آفتاب الله خلق کرده، بالا از او حکم میکنه و چقدر حرارتش باشه، تا چه وقت عمرش آفتاب باشه و چه وقت از بین میره. این کلش مربوط الله میشه و می قسم زمین و آسمان و همه. قسم دوم حکم جزایی الله هست. حکم جزایی الله و یکون یوم القیامه. این حکم جزایی را علما میگن که چه وقت می باشه؟ در روز قیامت می باشه. عندما یجازی الله عباده، وقتی که مجازات میکنه الله بنده هایش را، ان خیرا فخیر و ان شرا فشر. اگر این عمل خیر کرده بودن برشان پاداش خیر میده و ان شرا، و اگر اعمال زشت کرده باشند الله متعال قضاوت میکنه و حکم میکنه و فیصله میکنه و لا احد یشارکه فی ذلک. دیگه هم کسی با الله شریک شده نمیتونه و مداخله کرده نمیتونه. قسم سوم حکم تشریع الله هست و هو شریعت الله التي انزلها لیحکم بها بین عباده. حکم تشریع شریعت الله هست که ایره الله نازل کرده در بین تا بنده هایش مطابق از این حکم بکنه. یعنی در حکم تشریعی برای بنده ها اجازه داده که اینا در زمین الله مطابق حکم الله چی کنن؟ این احکام الله را تطبیق بکنن. و اینمی هست که الله متعال وقتی آدم علیه السلام خلق کرد، اینی جاعل فی الارض خلیفه، تا این آدم در زمین خلیفه باشه که نظام خلافت الهی را مطابق حکم الله تطبیق بکنه و به این شکل سلسله پیغمبران تا آخرین پیغمبر که رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و بعد از رسول الله صلی الله علیه و سلم خلفای راشدین خلافت اسلامی را قائم کردند و بعد از خلفای راشدین خلفای اموی خلافت اسلامی را ساختند و بعد از خلفای اموی خلفای عباسی خلافت اسلامی را در زمین الله تطبیق کردند و به این شکل اینی را حکم تشریع الله میگه که شریعت الله هست که این را نازل کرده تا بنده هایش تا بنده های خود به این حکم بکنه و این کتاب الله و سنت رسولش است. و در حکم شرعی الله هم کسی شریک نمیشه که نمیتونه شریک شوه، به خاطر از اینکه
مکلفیت انسان ها چی است؟ تطبیق شریعت الله است. اما تعیین قوانین و ساخت قوانین، این حکم تشریع الله حکمی است که در این حکم کسی با الله شرکت کرده نمیتونه و این حکم مخصوص الله هست. بنان الله هست که تعیین میکنه و الله هست که حکم میکنه و بنده ها و پیغمبرها من تبلیغ میکنن و تطبیق میکنن. در تعریف حکم تشریع علامه ابن قیم رحمه الله میگه هو امره الدینی، میگه حکم تشریع عبارت از امر دینی الله هست که جاءت رسوله بقیامه فی سائر الازمان، که میگه پیغمبراش آمدن به خاطر تطبیق ازمی حکم الله در تمامی زمانه ها. و ارتباط حکم به ما انزل الله به ایمان و اسلام و عبادت چی هست؟ وقتی ما درباره حکم به ما انزل الله صحبت میکنیم، اینا لازم است که ما و شما چند نقطه را بفهمیم. که وقتی میگه که آیت قرآن میگه که و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون فاولئک هم الظالمون فاولئک هم الفاسقون، یا الله متعال میگه و ان احکم بینهم بما انزل الله، ای رسول الله صلی الله علیه و سلم در بین از اینا حکم بکو با آنچه که الله نازل کرده. اینال باید بفهمیم که امی حکم به ما انزل الله، پیش از اینکه آیات بخوانیم و تفسیر بکنیم باید بفهمیم که این آیات به ایمان، اسلام، عبادات و سایر امور اسلامی چی ارتباط دارن. موضوع اول ارتباط حکم و تشریع احکام به ایمان و عقیده توحید، یعنی ارتباط حکم به ما انزل الله با ایمان و عقیده توحید است. ان الاعتبار الاول في هذه القضيه، اولین نقطه که در قضیه میگه بسیار مهم است، الاقرار بألوهیت الله و ربوبیته و قوامته على البشر بلا شریک او رفض هذا الاقرار. میگه اولین چیزی که در این راستا مهم است او که انسان اقرار داشته باشه، ایمان داشته باشه و اقرار بکنه به الوهیت و ربوبیت الله و اینکه الله هست که بشریت بالای از اینا حکم و تدبیر میکنه. پس مسئله ما انزل الله که است، این مربوط میشه به ایمان انسان، تعلق میگیره به ایمان و عقیده انسان مسلمان و به این که الله سبحانه و تعالی اینمی ما انزل الله که است به این اقرار می داشته باشی که این جزء مهم اعتقادی هست، به این اقرار می داشته باشی و با این حکم الله کسی را شریک نمی سازی، بلا شریک. در ما آنچه که انزل الله هست این تشریع را ایمان می داشته باشی که توحید تشریع است، به این ایمان می داشته باشی بدون منازع. یعنی ما ایمان داریم که توحید، مثلا یکی از بخشای توحید تشریع هست، توحید ربوبیت است، توحید الوهیت است، توحید اسماء و صفات است و توحید تشریع هست. توحید تشریع بعضی از علما در بخش توحید ربوبیت شامل می سازن. یعنی بعضی علما میگن اصلا در قرآن وقتی ما شما میبینیم 6 قسم توحید بیان شده. توحید ذات است، توحید صفات است، توحید افعال است، توحید عبادت است، توحید اسماء و صفات است و توحید تشریع است. توحید تشریع یعنی ایمان داشتن به وحدانیت الله در حکم تشریعیش است. همین قسم که ایمان داریم که الله ذات یگانه هست، افعالش هم یگانه هست، مخصوص به الله هست، عبادت هم مخصوص الله هست، اینجا تشریع هم مخصوص چی میشه؟ مخصوص الله هست. این توحید تشریع میگن. این وقت انسان فهمید که توحید تشریع چی است، توحید تشریع یعنی قبول کردن آنچه که الله نازل کرده، قبول کردن، ایمان داشتن به ما انزل الله و تطبیق از این حکم در زندگی عملی خود. مثل که انسان در عبادات ایمان داره
این عبادت فرض است و این را بالای خود تطبیق میکنه. توحید تشریع هم این است که این احکام الله را به این ایمان می داشته باشی که آنچه از جانب الله نازل شده این احکام کلش قبول دارم و این سر خود چی میکنم؟ تطبیق میکنم و سر زمین الله این را تطبیق میکنم. پس حکم به ما انزل الله که است، حکم کردن به ما انزل الله، این مربوط میشه به توحید تشریع. و اگر کسی در این مسئله مخالفت میکنه، این در چی داخل شده؟ در شرک و کفر در تشریع داخل شده. و از این خاطر علما میگن و من هنا هی قضیه کفر او ایمان و جاهلیت او اسلام. این مسئله ما انزل الله این چی هسته؟ این مربوط میشه به کفر و ایمان یا مربوط میشه به جاهلیت و اسلام. پس این مسائل که است، چون مسئله قضیه کفر و ایمان هست و قضیه جاهلیت و اسلام هست و قرآن عظیم الشان کل زیر بیان میکنه و کل قرآن درباره حقیقت است که مسلمان ها کدام مردم هستند و چه قسم احکام الله سبحانه و تعالی را در زمین الله تطبیق میکنه. موضوع دومی که بسیار موضوع مهم از در راستا، ارتباط حکم و تشریع احکام به اسلام و تسلیمی به شریعت الله. یعنی وقتی سر ما انزل الله گپ میزنیم، حکم ما انزل الله گپ میزنیم، این در ذهن ما باشه. اول ارتباط ما انزل الله و توحید تشریع. این توحید تشریع است، بنابراین این ارتباط داره به توحید و ضد از این مخالفت با این شرک است و کفر است. دوم مسئله ارتباط حکم و تشریع احکام به اسلام و تسلیمی هست. یعنی یکی از امور مهم اعتقادی که مسلمان بودن انسان ثابت می سازن تسلیمی به احکام تشریعی الله هست. انسان مؤمن مکلف است که الله سبحانه و تعالی را من حیث ذات حکیم بدانه و به تمامی احکام از او ایمان داشته باشه. از این خاطر علما میگن که معنی الاستسلام لشریعت الله هو قبل کل شیء. میگن معنای استسلام الله، استسلام یا تسلیمی به شریعت الله قبل از هر چیز الاعتراف بألوهیته و ربوبیته و قوامته و سلطانه. یعنی معنای استسلام و تسلیمی به شریعت الله قبل از چی است؟ اول اعتراف است به الوهیت الله و ربوبیت الله و ای که الله هست تدبیر کننده و ای که سلطان قدرت از الله هست. بنابراین الله هست که بر ما احکام تشریعی را تعیین میکنه، تشریع و تقنین میکنه. قانون است که این ضد شریعت الله می باشه. این مخلوق در حقیقت اعتراف به ربوبیت و الوهیت الله نداره که قانون می سازه ضد شریعت الله. چرا؟ قانونی که شریعت الله هست این چی هستن؟ این در حقیقت کسی که ما انزل الله را قبول میکنه و مطابق ما انزل الله حکم میکنه و آنچه که الله گفته هست مطابق از او حکومت و سیاست خود جور میکنه، در حقیقت این تسلیمی به حکم الله هست، در حقیقت تسلیمی به ربوبیت الله هست، به الوهیت الله هست. این استسلام است. ومعنى عدم الاستسلام لهذه الشريعة واتخاذ شريعة غيرها في أي جزئية من جزئيات الحياة هو قبل كل شيء الرفض الاعتراف بألوهية الله وربوبيته وقوامته وسلطانه. يعني مفسرین میگن که وقتی استسلام به تسلیم به شریعت کس نشد، به شریعت الله کس تسلیم نشد و به غیر از شریعت الله شریعت دیگه یا قانون دیگی را گرفت در هر جزء از اجزای زندگی که باشه، که در بخش سیاست باشه، در اقتصاد باشه، در علوم اجتماعی باشه،
مسائل اجتماعی، چی در مسائل تعلیمی و تربیوی باشه، در هر بخش اینال اگر کسی بغیر از شریعت الله در هر جزء از اجزای زندگی کسی دیگر قانونش قبول میکنه و میگیره، این در حقیقت گرفتن این قانون غیر الله اصل معنایش چی میشه؟ رفض الاعتراف بألوهیت الله و ربوبیته و قوامته و سلطانه. این در حقیقت رد کردن اعتراف به الوهیت و ربوبیت و تدبیر و سلطان الله است. وقتی قانون غیر الله رو میگیره به ایمانا که از الوهیت و ربوبیت و قیومیت و سلطان الله از این انکار کرده. این بسیار خطرناک است، بسیار موضوع مهم است. بناهن موضوع دومی که در این راستا هست، اولش توحید تشریع بود، دومش ارتباط حکم به ما انزل الله به چی میشه؟ به اسلام و تسلیمی به شریعت الله هست. اینال ما در کلمه وقتی میخوانیم که لا اله الا الله محمد رسول الله، یکی از شروط کلمه چی هست؟ استسلام و تسلیمی و انقیاد به احکام الله هست. بناهن چطور یک انسان میتونه بگه من مسلمان هستم و تسلیم شریعت الله نباشه؟ چطور یک انسان میگه من موحد هستم و تسلیم حکم به ما انزل الله نباشه؟ چون ارتباط حکم به ما انزل الله اول به توحید است، به ایمان انسان، دوم به اسلام است. هم به ایمان تعلق میگیره و هم به اسلام تعلق میگیره. یعنی اول به احکام ایمان داشته باشی و دوم با تمام از این احکام انقیاد و تسلیمی داشته باشی. این دو بخشه. سومی موضوع چی است؟ ارتباط حکم و تشریع یا ارتباط ما انزل الله به عبادات. آن وقتی که حکم الله شد، حکم الله چی است؟ که آنچه که الله نازل کرده به منزل الله است و این آنچه که الله تشریع کرده، این ارتباط به عبادات هم داره. مثلا در آیت قرآن شریف میگه که این الحکم الا لله، الله متعال میگه حکم نیست مگر مخصوص الله است. یعنی تعیین تشریع قوانین، حلال حرام، جایز ناجایز، حق باطل، این کی تعیین میکنه که چی حق است چی باطل است، چی جایز است چی ناجایز است، چی خوب است چی زشت است، چی حلال است چی حرام است؟ این الله متعال میگه که حکم ازی که تعیینی را میکنه، این الحکم الا لله، این حکم مربوط نمیشه که چیزها را تعیین بکنه الا لله مگر مخصوص الله است. این مخصوص الله است. پس احکامی که الله متعال نازل کرده هست در قرآن و سنت، این احکام الله که است، این احکام مخصوص الله گفته شده است. این تعیین. این حال باز بعد از این آیت وقتی که این الحکم الا الله به دوام چی میگه؟ امر، الله متعال امر کرده الا تعبدوا الا ایاه، شما عبادت نکنین مگر الله را. اول میگه که این الحکم الا لله، باز میگه امر الا تعبدوا الا ایاه. پس اردوی ازی با هم چی شد؟ این الحکم الا لله حکم نیست مگر مخصوص الله. الله هست که تعیین میکنه تمامی اینا را. امی احکامی را که الله تعیین کرده، این چی هسته؟ امر الله تعبدوا الا ایاه به معنی ازی که امی احکامی را که الله متعال تعیین کرده هست، اطاعت از این احکام عبادت است و الله امر میکنه که امی عبادت هم مثل دیگر عبادت ها انجام ندین مگر مخصوص الله سبحانه و تعالی. امر الله تعبدوا الا ایاه. پس وقتی که ما چند قسم؟ 6 قسم عبادت داریم. عبادت فکری مخصوص الله هست، عبادت قلبی مخصوص الله هست، عبادت زبانی مخصوص الله هست،
عبادت مالی مخصوص الله هست، عبادت بدنی مخصوص الله هست، عبادت تشریعی مخصوص الله هست. اینجا عبادت ما انزل الله کس این عبادت چی است؟ تشریعی است که شما وقتی حکم الله را بالای خود تطبیق میکنیم، در حقیقت ما و شما با تطبیق حکم الله سبحانه و تعالی عبادت الله را میکنیم. و الله متعال میگه این الحکم الا لله امر الله تعبدوا الا ایاه ذلك الدین القیم. این میگه دین استوار است، اصل دینی است که در تشریع الهی باید متوجه باشی. چون بسیاری کسا فکر میکنن که عبادت چی هسته؟ عبادت فقط روزه و نماز یعنی عبادت بدنی را فکر میکنن. نه خیر، عبادت قلبی ما هم داریم، عبادت فکری هم ما داریم و عبادات تشریعی هست. امی که حکم الله را اطاعت میکنی در حقیقت تو در عبادت الله هستی. الله میگه که ذالک الدین القیم، این دین استوار هست، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لکن اکثریت مردم این عبادت نمیشناسن، اکثریت مردم نمیفهمن. از این خاطر به حکم غیر الله راضی میشن، حکم ما انزل الله را ترک میکنن، حکم به غیر ما انزل الله میکنن. پس فهمیدیم که حکم به ما انزل الله اول تعلق به ایمان داره، تعلق به اسلام داره، تعلق به عبادت داره، عبادات توحیدی، و همین قسم مخالفت از این شرک است. چرا الله متعال در آیت 26 سوره کهف میگه که ولا یشرکو فی، الله متعال شریک نمیکنه در چی؟ فی حکمه احدا، در حکمش کسی را شریک نمیسازه. یعنی در این حکم که مخصوص الله هست کسی شریک باید، الله نمیخواد کسی را شریک بسازه. این حال کسی که میره حکم غیر از حکم الله را میگیره و سر خود و سر جامعه تطبیق میکنه، این در حقیقت مبتلا به چی شده؟ به شرک شده. چون موضوع تطبیق شریعت الله مربوط به توحید است و مخالفتش شرک است. پس حکم به ما انزل الله تعلق به ایمان داره، تعلق به اسلام داره، تعلق به توحید داره، تعلق به عبادات داره، توحید در عبادات، و مخالفتش شرک است، مخالفتش کفر است، مخالفتش مخالفت با اسلام است. متوجه میشین این نکات؟ موضوع چهارم موضوع افضلیت تشریع الهی هست که انسان مؤمن این عقیده را داشته باشه و این مکلفیت انسان مسلمان است که این عقیده را داشته باشه که حکم الله، شریعت الله، قانون الله، قانون آسمانی از تمام قوانین بشری در تمام عصرها و در تمام زمانها از زمان آدم علیه السلام گرفته تا روز قیامت حکم الله برتر است، بلندتر است، چرا حکم خالق با عظمت است. وقتی که حکم خالق حکیم است، حکم خالق حکیم امو قسم که الله حکیم هست، امو قسم که الله با حکمت است، امو قسم که الله با جلال و عظمت است، امو قسم احکامش هم احکام با جلال و با عظمت است، چون حکم ذات با جلال و با عظمت است. و احکام دیگران امی قسم که از انسانها خودشان ضعیف و حقیر و رتبهشان پایین و ضعیف هستند، حکمشان هم به این شکل ضعیف است و قانونشان هم ضعیف است، در هر عصر و در هر زمان هست. این حکم ذات حکیم است، عالم الغیب و شهاده، ذاتی که از آغاز خلقت و ختم خلقت از کلش باخبر است و برای تمام از این قانون خدا و حکم خدا بیان کرده. بنابراین شریعت عالم الغیب العظیم الرحمن الرحیم، تمام امی امور در حکم الله سبحانه و تعالی است. این انسان مومن عقیده داشته باشه. عقیده داریم که الله سبحانه و تعالی رحیم است، پس حکمش هم مهربانانه هست. هر حکمی که باشه ولو که او حکم الله
به کشتن من حکم شود، در صورت که من قتل بکنم و کشته شوم و قصاص شوم، حکم الله حکم رحمان و رحیم، حکم ذات رحمان و رحیم است، عادلانه هست. او ذاتی که عادل است حکمش عادل است. او ذاتی که با عظمت است حکمش هم با عظمت است. او ذاتی که دارای جلال و بزرگی هست حکمش هم دارای جلال و بزرگی است. او ذاتی که قوی هست حکمش هم قوی هست. بناهن او ذاتی که رحمان، رحیم، کریم، غفور، تواب، بناهن احکامش هم به اساس رحمت، قوت، عزت، عظمت، غلبه، حکمت است. و به این عقیده انسان مسلمان است. و قوانینی که انسان ها ساختن همین قسم که در بین انسان ها ظلم است، جنایت است، غلطی هست، ناروا هست، خوردن حق مظلوم است، بنابراین قوانینشان هم این قسم قوانینی است که دارای همین مشکلات است. انسان متعصب یافت میشه، بله، بنابراین متعصب قانونش از تعصب است. انسان تکبر داره، بله، بنابراین قانون این انسان هم قانون متکبرین هست. آیا انسان هوای نفسی داره؟ بله، بنابراین این انسان ها قوانینشان به اساس هوا و خواسته های نفسی ساخته شده است. آیا انسان دروغ میگه؟ بله، پس در قوانین خود بسیار دروغ میگن. از این خاطر میبینید قوانین انسان ها را وقتی که انسان ارزیابی میکنه به شکل علمی و اکادمیک، هر کسی قانون به منفعت خود میسازه. اگر مردها قانون بسازن به نفع مردها میسازن و اگر زنها قانون بسازن باز زیادتر منفعت زنها و خانمها را در نظر میگیرن. اگر سیاه‌پوست قانون بسازه باز اونجا زیاد توجهش به سیاه‌پوستا هست و اگر سفید پوست قانون میسازه همیشه خود برتریت میده. مثل که در جنوب افریقا سر هتل ها نوشته کرده در هتل سگ داخل شده میتونه خب انسان سیاه‌پوست داخل شده نمیتونه. و نلسون ماندیلا 33 سال در زندان تیر میکنن صرف به خاطر از اینکه حداقل یک انسان سفید پوست انسان سیاه‌پوست انسان حساب بکنه. بنابراین قوانین انسانی مطابق غرایز، خواسته ها، مطابق امیال، شهوات، تعصبات و غرایز انسانی هست که کل از اینا دلالت میکنن به ضعف قانون ازی و عدم کمال از این قوانین. اما احکام الهی، قانون سماوی، شریعت الهی، این عبارت از احکامی هست که برای وقت برای بنده ها این تعیین شده هست. برای بنده ها بناهن کل ما بنده الله هستیم. این قانون اگر به مصلحت هم به مصلحت مرد است، هم مردم بنده الله هست، زنم بنده الله هست، ملائکه هم بنده الله هست، جن هم بنده الله هست، حیوانات هم بنده های الله هستند، نباتات هم بنده های الله هستند. بناهن شریعت الله برای کلگی از جانب خالق متعال است که همه بنده خالق متعال است و پیش خالق متعال کلگی یکسان هستند، کلش مخلوق هستند. از این خاطر انسان مؤمن به این عقیده این باشه که شریعت الله افضلیت و بهتری داره نسبت به قوانین دیگران. هو الاعتبار الافضلیت الحتمیت المقطوع بها، یعنی اعتبار بدی به افضلیت حتمیه که قاطع هست لشریعت الله علی شرائع الناس، به شریعت الله که این افضل است و بهتر است. این وقتی که بهتر است بناء حکم به ما انزل الله بهتر است. وقتی که حکم بهتر است، حکم به ما انزل الله بهتر است و این حکم مخلوقات، قانون مخلوقات چون کهتر است، ضعیفتر است، ضعیف است، ناقص است، پس حکم به اینا هم ناقص است. متوجه هستین؟ اینا اگر کسی بخیزه بگه که نه این حکم بلندتر است از این حکم کرده، از حکم الله که حکم مخلوق بلندتر است، این مجبور میشه چی است؟ مشکل اعتقادی و این کفر است. کفر است که کسی حکم مخلوق نسبت به حکم الله برتر یا مساوی یا ایر جایز بتونه بالوی ازی. اگر برتر بدانه هم کفر است، اگر مساوی بدانه هم کفر است، اگر مساوی ندانه ولی بگه که جایز است این هم کفر میشه. چرا؟ به خاطر اینکه تا اینجا هم مشکل پیدا میشه. مشکل پیدا میشه سر جمع بحث میکنیم. فما يملك انسان ان يدعي ان شريعه احد من البشر
میگه هیچ انسان این مالکیت این حق نداره که ادعا بکنه که قانون هیچ یکی از بشر تفضل او تماثل شریعت الله، که این بلندتر است از شریعت الله کده یا مماثلش یا هم قسمش است. في أي حالة أو في أي طور من أطوار الجماعة الإنسانية، در هیچ وقتی و در هیچ حالت از حالات زندگی جامعه انسانی. و اگر کسی ادعا میکنه، اگر کسی این ادعا میکنه ثم یدعی، باز ادعا میکنه بعد از ذلك انه مؤمن، این غلط است. مثلا کسی میگه که نه ولی قانون که است نظر به این شرایط، نظر به این شرایط قانون بشر از قانون الله کده چی است؟ یعنی بهتر است یا مثل ازی هست. باز میگه که من مؤمن هستم، این باز ادعای غلط است. این باید انسان همیشه در ذهن خود داشته باشه. خب حالا میایم با شما در مطلب اول اثبات کفر، ظلم و فسق حاکمان به غیر ما انزل الله. وقتی که مسائل فهمیدیم به شکل مقدمه، حالا وقتی که آیات میخونیم بازی آیات دقیق میفهمیم که در چی مشکل است و کجاست مشکلشان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. در آیت 44 سوره مائده الله سبحانه و تعالی میگه انا انزلنا التوراة فیها هدى و نور، یقینا که ما نازل کردیم تورات را که فیها هدى و نور، در چون تورات در عصرش چی است؟ این عبارت از حکم الله است. در حکم الله هدایت است که انسان به طرف حق هدایت میکنه و نور است که منطقه را از تاریکی های جهل و فسق و فساد و بیدانشی از اینا حفظ میکنه، منور میسازه. خب یحکم به النبیون، مطابق از اینمی تورات پیغمبرایی که از چون نازل شده بالای موسی علیه السلام و بعد از پیغمبرای دیگه که میاد، اینا مطابق از این حکم میکنن، چون پیغمبران معصوم هستن و اینا عقیده توحیدی دارن، توحید در ربوبیت الله دارن، توحید به اسلام تسلیم هستن و همچنان به عبادت الهی تسلیم هستن، عبادت الله را میکنن. بنان پیغمبرا این پیغمبرا چی میکنن؟ یحکم بها النبیون الذین اسلموا، این پیغمبرایی که مسلمان هستن، تسلیم حکم الله هستن. و کدام چیز حکم میکنن؟ موسی علیه السلام و پیروان موسی علیه السلام تا که عیسی علیه السلام میاد، کلشان مطابق تورات حکم میکنن، کلش موحد است، کلشان مسلمان هستند و کلشان مطابق حکم الله حکم میکنند. للذین، برای کسانی که هادو اینا رجوع کردن به الله. یکی از معانی هادو یعنی رجوع به الله سبحانه و تعالی. و همچنان به این حکم میکنه که بعد از پیغمبران الربانیون و الاحبار، ربانیون معلمین و استادانی که اینا برای مردم تعلیم دین میتن، یعنی کسایی که از زمان موسی علیه السلام به بعد او علمای ربانی، یعنی کسایی که درس توحید، درس عقیده، درس ایمانداری، درس اطاعت و عبادت الله را میتن برای مردم. این استادا و این معلمین، این راهنماها، این مربیین یا ربانی میگن. این ربانیون چی میکردن؟ همین قسم که پیغمبرها به ما انزل الله حکم میکردن، اینا هم میکردن. و الاحبار، احبار علمایی که متخصص هستن، به سطح اجتهاد رسیدن، اینا هم همین حکم میکردن به ما استحفظ من کتاب الله، با آنچه که اینا حفظ کردن از کتاب الله. و کانوا علیه شهدا، و اینا بر این شاهد بودن. فلا تخشوا الناس، پس شما از مردم نترسین، واخشونی، و از من بترسین. یعنی وقتی که حکم الله را تطبیق میکنین، در تطبیق حکم الله، در بیان حکم الله، بعضی کسا هستن که به خاطر ترس از مخلوق حکم الله را بیان نمیکنن. مثل که امروز بسیاری جاها هست که نظام های طاغوتی مردم به این شکل جور کرده که علمای درباری خود میگه که شما حکم الله را و این مسائل حکم الله که مربوط به سیاست و نظام حکم میشه، این برای کس تشریح نکنین. و یک تعداد دیگه که باز درباری نیستن، اینا باز از ترس ازی که بندی میشیم، کشته میشیم، اهمی توحید تشریح را بیخی بر شاگردای خود بیان نمیکنن. وقتی که در مسئله توحید آمدن،
توحید ربوبیت و توحید الوهیت بیان میکنن که عبادات الله را زیاد بیان میکنن، لکن وقتی که تشریح میاد از این تو تیر میشن و این بی ایش شاگردایشان، حتی کسایی که در این پانتونای از اینا به شکل لیسانس و ماستر و دکترا میخوان، از توحید تشریح بیخبر هستن، از توحید تشریح بیخبر است. و کل عدو لما یجهل، هر کس دشمن چیز است که از او جاهل است، بیخبر است، چون اینا توحید تشریح را نمیفهمند و در مناهج مدرسه و پوانتون و لیسانس و ماستری و دکترا توحید تشریح توضیح نمیشه، به این شکل بیان نمیشه. از این خاطری بیچاره بیخبر هستند و نه تنها مخالفت میکنن بلکه دشمنی میکنن. چرا؟ کل عدو لما یجهل، هر کس دشمن چیزی است که جاهلش است. اون چیزی یک وقت انسان اکثر نفهمه بگه چی به درد میخوره، بنابراین با اون مخالفت میکنن. و کسایی که میفهمن باز اونا چی میکنن؟ اونا از ترسی حاکمای طاغوتی بازی رو بر مردم تشریح نمیکنن. الله متعال میگه که ای علما، شما اگر، ای استادا، اگر شما ربانی هستین، ای معلمین، ای استادا، ای دعوتگرا، شما اگر ببین یکی ربانیون است و یکی احبار هست. ربانیون استاد هست، معلم هست، سطح علمی بسیار زیاد نداره، ضعیف است، ولی شما از مخلوق نترسین، برای شاگردایتان امی توحید در احکام تشریعی حکم به انزل الله را تشریح کنین، بگوین، بفهمین. و همچنان برای احبار علما میگه که ای علما، شما که خدا متخصص میگیرین و بسیار میگین ما مفتی هستیم و صلاحیت زیاد داریم و استنباط داریم و قوت استنباط داریم، شما هم از مردم، از مخلوق نترسین و فلا تخشوا الناس. حالی خطاب بر ما هست، علمای ربانی و علمای متخصص مسلکی. احبار در یهودیا علمای که بس کبار علما، بزرگ، علمای بزرگی که صلاحیت چی دارن؟ صلاحیت فتوا دارن، صلاحیت استنباط دارن، به درجه اجتهاد دارن. این احبار میگفتن. و کسای دیگه که مثلا علمیتشان مثل ما ضعیفتر است، معلم است، استاد است، متوجه هستین، تحقیق میکنن و معلم است و مربی هست، اینا را ربانیون میگفتن. پس هر دو طایفه، هم علمای ربانی و هم علمای بزرگی که متخصص و شیخ الحدیث و شیخ التفسیر هستند، با کل زیرا خطاب الله چی است؟ میگه شما فلا تخشوا الناس، از مردم نترسین، بگوین توحید بیان بکنین، نترسین، بگوین بر مردم حق برسانین تا که واخشونی. و الله میگه از ما بترسین. شما خب به عبادت قلبی باور دارین. یکی از عبادت های قلبی چی است؟ خشیت و ترس از الله هست. انما یخشى الله من عباده العلماء، انما یخشى الله من عباده العلماء. پس شما خب عالم هستین، از ما بترسین، خشیت بکنین. یکی خوف است، متوجه هستین؟ یکی خوف است، یکی خشیت است. خوف ترس است که همه میترسن، اما خشیت که هست که بسیار انسان به حکم الله تسلیم میباشه و از الله زیاد میترسن. میگه انما یخشى الله من عباده العلماء. اینا خطاب میکنه برای زمین، فلا تخشوا الناس واخشونی، از من خشیت داشته باشین، بترسین، شما عالم هستین، بیان کنین حقیقت ها را، حکم ما انزل الله را بر مردم بیان کنین که مردم بفهمن. و وقتی که مردم فهمید باز تسلیم طواغیت نمیشن. چی طاغوت مطاع باشه، قانون سازا و رئیس جمهورها و پادشاها و اینا، و چی طاغوت مطبوع باشه، امی ملای درباری و کسایی که به نفع از اینا فتوا میتن، و چی طاغوت معبود باشه و کسایی که مردم به عبادت خود دعوت میکنن. شما بر مردم بگوین فلا تخشوا الناس واخشونی ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا. ایرال اکثر زبان علما را، زبان حق چی بسته میکنن؟ چی بسته میکنن؟ وقتی که در مقابل شریعت الله و بیان حق و گفتن حق و تشریح حق پیسه میگیرن، برشان چوکی وعده داده میشه، پیسه برشان داده میشه، مال داده میشه. این میگه در مقابل آیات الله که تحریف لفظی میکردن سابق،
و تحریف معنوی میکنن، آله در مقابل از پیسه نگیریم. این حاله و من لم یحکم بما انزل الله، و کسی که مطابق ما انزل الله حکم نکرد فاولئک هم الکافرون، اینا کافرها هستند. خب حال وقتی که اینجا این ما و شما خواندیم، خب بعد از این در آیت بعدی الله متعال میگه و کتبنا علیهم، و الله متعال میگه و کتبنا یعنی لازم کرده بودیم و فرض کردیم بالای شان. این هم فرض بود. فرض چی هست؟ ان نفس بالنفس در نظام قضایی اسلام که نفس در مقابل نفس است، یعنی اگر یک کس قتل میکنه در مقابلش قتل میشه. والعین بالعین، و اگر کسی چشم کسی را از بین میبره در مقابلش قاضی میتونه که جان مقابله بخواه و قصاص زیر با چشمش بگیره. والانف بالانف، بینی با بینی، و اذن بالاذن، و گوش با گوش، و سن بالسن، و دندان با دندان. والجروح قصاص، هر قسمی که جراحی کرده باشه بر جان مقابل زخمی در وجودش آورده باشه، امی قسم قصاص گرفته میشه که به اون نفر دیگه میگه که امی قسم زخم در وجود خودش بیاره. فمن تصدق به، اما اگر کسی عفو کرد و گفت که ما سیسی کتم جان کرد، یا بینی ما شکستان، یا گوش ما قطع کرد، یا مثلا دندار ما شکستان، یا جای ما زخمی کرد، میره بخشیدم. فهو کفارة له، برزی کفاره هست. و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون، و اگر یک کس قاضی باشه و باز مطابق ما انزل الله حکم نکنه، باز اینجا در جمله ظالما هست. و قفینا علی آثارهم، آیت 46 الله متعال میگه و قفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم، و به دنبال موسی علیه السلام و پیغمبرایی که بودن که حکم به تورات میکردن، بعد از اینا میگن ما کی را آوردیم؟ عیسی پسر مریم. عیسی را آوردیم، عیسی علیه السلام کی پسر الله نبود، پسر مریم است. یعنی اینجا الله متعال تکذیب میکنه اقوال نصرانی ها رو که میگن که عیسی ابن الله. میگه نه، عیسی پسر مریم است. ما عیسی پسر مریم که هر دوشان مخلوق هستند، این بعد از موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام ما آوردیم، بعد از پیغمبرایی که بعد از موسی علیه السلام آمد، بعد از اینا عیسی پسر مریم آمد. عیسی پسر مریم چی خصوصیت داشت؟ عیسی پسر مریم مصدقا لما بین یدیه من التورات، عیسی علیه السلام تصدیق میکرد آنچه که قبل از بود از تورات. و آتیناه الانجیل، الله متعال میگه برش انجیل دادیم، فیه هدى و نور، انجیل برش دادیم که در انجیل هم هدایت و نور است. و مصدقا لما بین یدیه من التورات، و تصدیق کننده هست. انجیل هم یعنی هم عیسی علیه السلام تصدیق کننده موسی علیه السلام پیغمبرای بعدی هست، و هم کتابش که انجیل هست، در کتاب انجیل هم هدایت و نور هست و تصدیق کننده هم هست. امی انجیل دو مرتبه گفته شده که مصدقا اولش با عیسی علیه السلام است، یعنی وقفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم مصدقا لما بین یدیه من التوراة. میگه عیسی علیه السلام ما بعد از آوردیم که خود عیسی علیه السلام تصدیق کننده بود، باز میگه با آتیناه الانجیل، برش انجیل دادیم، فی هدى و نور و مصدقا، در این هدایت و نور است و تصدیق کننده هست. امی انجیل هم لما بین یدیه من التورات، آنچه که درباره تورات است، یعنی انجیل هم ادامه تورات و تصدیق کننده از او هست. و هدى و انجیل هم هدایت است و موعظه پرن است برای متقیان. انجیل هم کتاب آسمانی هست و در وقتش چی هست؟ ای حکم الله هست. ولیحکم اهل الانجیل بما انزل الله. الله متعال میگه که اهل انجیل باید بما انزل الله فی، به ای باید حکم بکنن. چه قسم حکم بکنن؟ یعنی در انجیل آمده هست که بعد از عیسی علیه السلام و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد. در انجیل چی است که بعد از عیسی علیه السلام یک پیغمبر دیگه میگه که نامش احمد است. در آسمان نامش احمد است، در زمین نامش محمد است صلی الله علیه و سلم. الله متعال میگه پس ولیحکم، فیصله بکنه اهل انجیل بما انزل الله فیه، با آنچه که بخیزن بر مردم بگن که او مردم در کتاب ما آمده هست که موسی علیه السلام پیغمبر بود، بعد از این پیغمبرهای دیگه بودن، علما ربانیون و احبار به حکم میکردن. بعد از اینکه موسی علیه السلام
دورش ختم شد و پیغمبران بعد از آمدن. بعد از عیسی علیه السلام اومد، درش انجیل نازل شد. انجیل اینی صفات داشت، تصدیق میکرد به کتابای قبلی و بشارت میداد به پیغمبری که بعد از این و این محمد صلی الله علیه و سلم است. الله میگه باید به این حکم بکنن. خب اگر این کس کتمان میکنن، اگر کس از این کتمان میکنه چی میشه؟ و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون. و اگر کسی این کتمان میکنه و مطابق انجیل حق نمیگه، اینا فاسق هستن. یعنی فاسق که فسقشان اکبر است، اینا را از دین میکشن. مثل قبلا ظلم یهودیا ظلم چی بود؟ اکبر بود. چرا ظلمشان ظلم اکبر بود؟ و آیت قبلی گفت اولئک هم الظالمون، به خاطر از اینه که اونا بسیاری از احکام الهی را انکار و کتمان میکردن. یکی عدم تطبیق حکم است و یکی بیخی کتمان مکملش است، انکارش است. پس این صورت اینا کافر شدن، ظالمه که از دایره دین خارج میشه. و اینا در اینجا علما در قسمت این آیات که درباره کی آمده هست، در این قسمت علما میگن خب این آیاتی که فاولئک هم الکافرون گفته شده هست، علما در این قسمت بعضی از اقوال دارن که مثلا بعضی از علما مثل براءه و حذیفه و ابن عباس و ابو مجلس و ابو رجا و اکرمه و عبیدالله و حسن بصری یا میگن که یا درباره اهل کتاب است. لکن حسن بصری باز یک نقطه دقیق میگه صحیح بالای اهل کتاب هست، لکن بالای ما چی است؟ بالای ما هم و هی علینا واجب، بالای ما هم واجب است. چرا؟ عبرت به چی نیست؟ به خصوص سبب، عبرت به عموم لفظ است، عموم حکم میشه. صحیح درباره از اونا گفته شده است، لکن بالای ما هم چی هستن؟ واجب است. یک نظر علما همین نظر هست. و نظر دیگه که اصل این باره نظر علمای دیگه هست که مثل حسن و نخی، اینا میگن که هذه الآیات الثلاثه عامه فی اليهود و فی هذه الامه. این نظر دومی است که هم درباره یهود است و هم درباره امت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند. و نظر سومی است که میگفتن که این آیات که هستن درباره مسلمان ها هست. خصوصا آیات اوله که وقتی میخوانیم مثلا میگه که وقت شما ای را بخوانین فاولئک هم الکافرون، پیش از این میگه سیاقش درباره چی است؟ فلا تخشوا الناس واخشونی قبل از این آمده است. پس اونجا بعد از که میگه فلا تخشوا الناس واخشونی میگه به امت اسلام خطاب است. قبل از او برای بنی اسرائیل بود، لکن به خطاب اسلام است. بناهن وقتی میگه و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون، این مخصوص مسلمان ها است. یعنی خطاب به مسلمان ها هست که مسلمان ها کافر میشن در صورتی که حکم به ما انزل الله نکنه. خبی سه قول از علما شد، این ذکر کردیم. آل کلمه کافر مثلا اینجا کفر استعمال شده، کفر استعمال شده. آیا این کسایی که حکم به ما انزل الله نمیکنن، حکم به ما انزل الله کرد، این خب موحد است، مسلمان است، ایمان داره، تقوا داره، همه چیز داره. یک کسی هست که مثلا حکم به غیر ما انزل الله میکنه، فاولئک هم الکافرون، این کافر گفته شده هست. در این قسمت علما چی میگن؟ در این قسمت علما میگن که یک تعدادش میگن که کسی که به این حکم نمیکنه و ما انزل الله، حکمش کفرش کفر اکبر است، کفر اکبر که خارج از ملت میشه. یعنی هم الکافرون کفرن اکبر، اینا کافر هستن. و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون، کافر هستن. کفرشان چی است؟ کفر اکبر که اینا را از ملت اسلام خارج میکنه. بنابراین کسی که حکم به غیر ما انزل الله میکنه، این کافر است و این از دایره اسلام خارج میشه. این قول یک تعداد از علما همین قسم است. و ما من حیث انسانی که تحقیق میکنیم و میخوایم امانت علمی رو مراعات کنیم، اقوال کلشان را ذکر میکنیم و بالاخره در آخر نتیجه گیریش بیان میکنیم. این حال اینجا عبدالرزاق در تفسیرش ذکر میکنه که معمر از ابن طاووس از پدرش گفت که عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما میگه گفت در و من لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. میگه و باری از وقتی پرسان شد، عبدالله ابن عباس گفت فیه کفر، مطلق فی کفر است، کسی که مطابق ما انزل الله حکم نمیکنه. سوره
یکی از مفسرین ابن عباس خود مفسرین صحابه بود و از جمله مفسرین سلف سدی هست که تابعی هست. این چی میگه و من لم يحكم بما انزلت فتركه عمدا. میگه که الله میگه که اگر کسی حکم نمیکنه با آنچه که من نازل کردیم فتركه عمدا، این قصدن ترک میکنه، حکم از الله حکم نمیکنه، او جار یا ظلم میکنه و هو یعلم، در حالی که میفهمه، فهو من الکافرین به، از جمله کسایی است که به کافر شده است. در مورد از حذیفه رضی الله عنه کسی پرسان کرد که و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون، سوال کرد که آیا این درباره یهود نیست، درباره بنی اسرائیل نیست؟ میگه او گفت حذیفه رضی الله عنه که نعم الاخوة لكم، نعم الاخوة لكم بنی اسرائیل، گفت بسیار خوب برادرها هستند بر شما بنی اسرائیل، ان كانت لكم كل حلوة ولهم كل مره، گفت بسیار خوب برادرها است که اگر کل خوبی ها از شما باشن، لكم كل حلوه، چیزای شیرین کلش از شما باشن، ولهم كل مره، و تمام زشتی ها از اونا باشن. یعنی حذیفه رضی الله عنه برای از اینا میفهمونه که اگر مقصد تانی باشه که فاولئک هم الکافرون، وقتی که بنی اسرائیل حکم به غیر ما انزل الله کرده، کافر هم شدن، ظالم هم شدن، فاسق هم شدن، کفرشان هم کفر اکبر است، ظلمشان هم ظلم اکبر است و فسقشان هم فسق اکبر است و خارج کننده از ملت از اسلام است. و شما اگر حکم به غیر ما انزل الله بکنید، بر شما هیچ مشکلی نیست، کفرتان هم دون کفر است، ظلمتان هم دون کفر است، شرکتان هم دون شرک است، کلش سخیره هست. یعنی کل خوبی ها از شما باشه و کل زشتی ها بر از اونها در فرق از اونها زده شود. این بسیار خوب لکس بیادرای شما هستن. نعم الاخوة لکم بنی اسرائیل ان کان لکم کل حلوه و لهم کل مره، کل زشتی ها از اونها و کل خوبی ها از شما. اما حقیقتی است که قال حذیفه رضی الله عنه میگن ولا تسلكن طریقهم قید الشرع. اگر امی احکام درباره اهل کتاب یهود و نصارا هم هست، لکن متوجه باشین که شما اینا را در رای از اینا میرین به اندازه شراک. شده میگن شراک همین نعل شطور که از در قسمت از یک تو تایینه کسی ایره قید شراک میگن. میگه به ما اندازه همون چیزا که نعل اسب هم اگه چیز کوچک هم است به می اندازه هم شما دیگه در پشت از اینا میرین. یعنی شما از این کفر اکبر و ظلم اکبر و فسق اکبر که خارج از ملت هست، از این شما هم خارج نیستین. خدا خارج فکر نکنین که اگر ما همون کارهایی را که یهود و نصارا کرد و ما بکنیم و بگیم مانعی به ما ارتباط نداره، شما هم به اون حکم داخل میشین. عدالت الهی است. هر کسی که ظلم کرد، هر کسی که خیانت کرد، هر کسی که کفر کرد، الله متعال بر هر کس جزایش مطابق اون اعمالش میده. و حذیفه رضی الله عنه چرا این گپ گفت؟ میگه به خاطر از اینکه از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیده. حدیث امام بخاری روایت میگه عن ابی سعید رضی الله عنه، امام بخاری از ابی سعید رضی الله عنه روایت میکنه، میگه نبی صلی الله علیه و سلم قال لا تتبعون، شما حتما متابعت میکنید سنن من قبلکم شبرا بشبر، شما متابعت میکنید سنت ها و روش های قبلی ها را بلس به بلس و ذراعا به ذراع، یعنی ذراع به ذراع، به اندازه امی نوک دست آرنج ایده ذراع میگن. حتی لو سلکو جحر ضب لسلکتموهم، حتی اگر امونها در سوراخ سوسمار هم داخل شده باشه شما هم داخل میشید. هر خرابی گناه کردن، شرک، کفر، گناه، بیدینی، زنا، هرچی، شما هم در برای زنا داخل میشید. در صورتی که قرآن و سنت ترک بکنید، مثل گناه ترک کرد، شما هم داخل میشید. قلنا یا رسول الله، میگه ما گفتیم رسول الله صلی الله علیه و سلم الیهود و النصارى، منظورتان یهود و نصارا هست؟ قال، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فمن، پس کی هست؟ خب اینمی یهود و نصارا هست که اینمی اشتباهات و می غلطی ها و امیارا کردن، لعنت شدن، کافر شدن، از دین برآمدن، مرتد شدن، تکفیر شدن، الله اونا را کافر گفت. ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم برشان. اینا شما هم به می مرض مبتلا میشین. در صحیح بخاری آیت 3456. خب این نظر از این علما بود. نظر دوم که است، میگن نه اینجا کفر که است، امی کفر
اصغر یا کفر ما دون کفر است. کفر دون کفر و فسق دون فسق و ظلم دون ظلم. خب اگر کسی به غیر ما انزل الله حکم کرد، کفرش چی است؟ کفرش کفر اکبر نیست که از دین اسلام خارج کنه. کفرش با این است، یعنی کفر دون کفر با معنای کفر اصغر، کفر کوچک. چون در اصطلاح علما چی است؟ یکی کفر اکبر است، یکی کفر اصغر است. کفر اکبر کفر بسیار بزرگ است، مثل یک نفر به الله کافر میشه و این از دین اسلام خارج میکنه. و کفر اصغر چی است؟ که بعضی کلمات است، بعضی از اعمال است بر از کفر گفته شده، لکن این کافر نیست. کفر چی است؟ اصغر است، لکن به خاطر غلظت و شدت و کلانی گناه او را کلمه کفر برش استعمال شده. از این خاطر علما در اینجا میگه که این کفرشان کفر هم کفر اکبر داره و فسق هم فسق اکبر داره و ظلم هم ظلم اکبر داره که در آیات آمده است که اینا باز انسان از دین خارج میکنن. لکن میگه در این آیات که گفته شده کفرش دون کفر است و فسقش هم دون فسق است و ظلمش هم دون ظلم است. کلش کفر اصغر و فسق اصغر و ظلم اصغر است. خب و در این راستا از این اقوال مثلا این قول عطا رحمه الله بود که من بر شما گفتم، و ابن عباس هم میگه که هی به کفر و لیس کفرا بالله و ملائکته و کتبه و رسوله، و این مثل کفری که به الله و ملائکه و کتاب ها و رسولش باشه به او هم نیست. و در روایت دیگه میگه که کفر دون کفر، انه لیس کفرا ینقل عن المله. این از ابن عباسی هم روایت شده که میگه این کفر نیست که در مستدرک علی الصحیحین حدیث است که عبدالله ابن عباس گفته است که انه لیس کفرا ینقل عن المله، کفر نیست که انسان از ملت دور کنه. کفر دون کفر، کفر دون کفر است.